آقای عباسی، ابتدا در رابطه با پرونده برادران افکاری برای ما توضیح میدین که این شرایطی که 9 ماه هم هست طول کشیده چطور هست؟ بله، همونطور که میدونید برادران افکاری 9 ماه هست الان در سلولای انفرادی هستن. در طول ماه‌های گذشته خودم بارها تماس گرفتم با منابع نزدیک به این خانواده، وضعیت اونا رو پیگیر شدم. چیزی که خیلی برجسته هست تو پرونده برادران افکاری این هست که مقامات قضایی و کلن رئیس کل دادگستری استان فارس، کلیه مراجع قضایی که مرتبط بودن با پرونده، گفتن که این مسئله در حوزه اختیاراتشون نیست و اینکه حالا چه کسی پشت این پرونده است و چه کسی پروژه آزار برادران افکاری رو داره پیش میبره، خب احتمالاً از نهادهای خیلی خیلی بالادستی در حد ریاست قوه قضاییه یا ریاست نهادهای امنیتی در سطح کلان هست. نکته دیگه‌ای که هست این که خیلی تأکید رو این هست که این ملاقات کمتر داشته باشن، ارتباط با بیرون کمتر داشته باشن برادران افکاری، و این هم همون مسئله رو نشون میده که میخوان جلوگیری کنن از اون چیزهایی که برادران افکاری احتمالاً در مورد این پرونده در جریان هستن. کل این چند ماه هم همین بوده، یعنی با تمام حالا پیگیری هایی که خودم به شخصه داشتم این نشون میده که نهادهای امنیتی همواره خواستن این که در ازای سکوت برادران افکاری و تن دادن به درخواست های این نهادها حتی بهشون پاداش بدن. مشخصا به وحید افکاری حدود 2 ماه پیش اعلام شده بود که در صورتی که حالا هرچی ما میگیم بیای جلو دوربین اعلام کنی، ما میتونیم زندگی خیلی مرفعی خارج از کشور برات ترتیب بدیم، ترتیب خروج خودت و خانوادت از ایران رو بدیم، که وحید هم البته در پاسخ گفته بود که شرافتم رو نمیفروشم. اصل مسئله همین مسئله جلوگیری از اون افشای جزئیاتی هست که برادران افکاری اطلاع دارن و احتمالاً اگر این جزئیات افشا بشه افکار عمومی واکنش بدی نشون خواهد داد. نکته دیگه این که حالا به هر ترتیب این مسئله به نظر من نیازمند این هست که از جای خارج از مراجع قضایی استان فارس پیگیری بشه و وکلای حقوق بشری به نظرم پیگیری این پرونده رو باید در تهران دنبال کنن. به پرونده ساسان نیک نفس هم بپردازیم، کمی بیشتر برای ما توضیح بدین و اینکه چرا مسئولان زندان این سختگیری ها رو کردن در رابطه با اون و این شرایط نامساعد براش به وجود اومد، هم برای او و هم دیگر زندانیان. همینطور که میدونیم کلن مسئولان زندان از جلوگیری از دسترسی پزشکی و عدم رسیدگی پزشکی به عنوان یک ابزار تنبیهی استفاده میکنن، یعنی اینجوریه که زندانی های سیاسی، خب شرایط زندان جوری هست که قطعا کسانی که حتی از پیش بیماری هم نداشتن تو زندان دچار بیماری میشن متاسفانه، و همیشه از این مسئله به عنوان یک ابزار فشار استفاده کردن که اینا رو خدمات درمانی به اینا ندن. در مورد آیه نیک نفس این که ایشون سال گذشته، اونجوری که هم اطلاع داریم اینه که سال گذشته کمیسیونی براش برای ایشون تشکیل شده و علیرغم اینکه ایشون چند تا بیماری زمینه‌ای خیلی حاد داشتن، این کمیسیون نمیدونم بر چه مبنایی به این نتیجه رسید که آیه نیک نفس باید تو زندان باقی بمونه. نکته دیگه این که خب آقای نیک نفس وضعیت خیلی حادی داشتن در طول هفته‌های گذشته از لحاظ جسمانی و اینو جوری که خود مسئولین زندان به هر ترتیب مجبور شدن بپذیرن که این زندانی رو به کمیسیون پزشکی که حالا این بار زیر نظر پزشکی قانونی تشکیل شده ببرن و این آدم، یعنی این زندانی بتونه آزاد بشه. خیلی سعی، یعنی بعد از اینکه این برای معاینه رفته به کمیسیون پزشکی قانونی، تا اونجایی که میدونیم در شرایط خیلی نامساعدی به قرنطینه برگشته، توی قرنطینه وضعیت به مراتب از بند عمومی بدتره، اون امکانات کمی که توی بند عمومی هست حتی اون امکانات هم توی قرنطینه زندان نیست، و اونجا به نظر من این چند روز آخر خود اون کمیسیون و مسئولین زندان با اون سهلنگاری که کردن، حالا به صورت احتمالاً تعمدی بوده، باعث مرگ ساسان نیک نفس شدن. یک نکته دیگه که هست، وکیل این زندانی و خانوادش بارها اعلام کرده بودن از سال گذشته که ایشون بازداشت شده بود
که آقای نیک‌نفس باید تحت رژیم غذایی ویژه‌ای قرار بگیره. مصرف آب و غذای زندان براشون بسیار خطرناک هست. ما الان چند زندانی دیگه هم در این وضعیت داریم. آقای محمد نوریزاد هست که براشون حکم عدم تحمل کیفر صادر شده و ولی متاسفانه همچنان از آزادی ایشون جلوگیری میکنن. ممنون. خواهش میکنم.